یک شبی سردی خزان آمدی کاکل فیشان نابهار از دیگر آمد مثل گل پر زدی عطری گل بسر زدی گل فیشانم از سر آمد زدمشگان زیبا و خیرامان چمن بدامان غزل ترانه شاد و دلبرانه شوخی یگانه کرت اناری نگه خماری چی قصه داری روی خزان ها بنی مینازه شکوفه باری ستاره ها را مژده بیاری و به قراری نظاره ها را شراره بخشی و انتظاری و انتظاری با نگاهی نرمه عجب شرمه همان نوازیش را میشه برامیش شیوهی خواهیش کرت اناری نگه خماری چه قصه داری روی خزان ها بنی مینازه شکوفه باری ستاره ها را مژده بیاری و به قراری نظاره ها را شراره بخشی و انتظاری و انتظاری یک شبی سردی خزان آمدی کاکل فیشان نابهار از دیگر آمد مثل گل پر زدی عطری گل بسر زدی گل فیشانم از سر آمد مثل گل پر زدی عطری گل بسر زدی گل فیشانم از سر آمد دور اولی موسم نوبتی شو برنامه آزمونی پروین قریب به انجام رسیده شده است و طوری مشاهده میکنید در آن نورسانی به استعداد از گوشه کنار جمهوری استعداد خود را میسنجند و البته بهترین ها به دور دیگر رخ میگیرند. این زمان گروه ایجادی نمایش در استودیوی تلویزیونی ولایت سوخت قرار دارد و اینجا ما امکان داریم که نورسانی که در ولایت از دور انتخابی گذشتند آنها را دعوت کنیم و مهارت آنها را یک جا با داوران سنجیم و منظوری شما گردانیم. باور دارم مهارت این نورسان نیز به شما پسند خواهد آمد. من محمود خوشبخت از ناحیه جباراتو 16 ساله هستم. من از خردسالم موسیقی را دوست می‌دارم. من امروز سرود چارگاه را می‌خوانم. در آینده می‌خواهم که صنعتکار شوم. من محمود خوشبخت از ناحیه جباراسولو 16 ساله هستم. من سال 2015 به مکتب موسیقی بچگانه داخل شدم. سرود من چارگاه آهنگ جوربیک نبیف.
سری کارایشی داری نشد دور با دستن سری کارایشی داری نشد بیشکند دستی که خنبر گردنی یاری نشد در قیامت سر چیزان بیرون کند از جای بخواب سینه آن کس که داغی لال رخساری نشد آی در نظر شاهد نداری دید از عالم بپوش کربی چشمی کلا زدگیر دیداری نشد بهار آخر شد هر گل به فرق جا گرفت غنچه باغ دل ما زیب دستاری نشد آی هر متا ایرا خرید داریز در بازار حوز آه وی پیر شد زیبون سا او را خریداری نشد پیر شد زیبون سا او را خریداری نشد من زایدوف محمد جان از خردی سرودهای کلاسیکی خانی را خیلی دوست می داشتم. حالا باشد در کالج صنعتی به نام صادرخان حافظ تحصیل می نمایم. من بسیار سرودهای کلاسیکی را می دانم و در این آزمون پروین باشد سرودی دوگاه را به بینندگان پیشکش می نمایم. در آینده می خواهم صنعتکار شوم. جان زاهدوف دانشجوی کالج صنعتی به نام صادرخان حافظ سرودی دوگاه آهنگ کلاسیکی غزل مخمسی ملهم بر غزل رافع.
سر تا به پای نخل قدی یار نازک است هرچند گفتگوی تو بسیار نازک است هم دو سخن که خاطری کم گوش خم کی خاطری دلدار نازک است یارم باری گوهر نمی کشد این تار نازک است همدم یارم خواجه مطرب صدای نغمه‌ای دیرین چه می‌دهی یارم تکلیف مگ به باغ و ریاحین چه می‌دهی یارم هر دم نویدی لاله و نسرین چه می‌دهی یارم ساقی تو می به جامی بلورین چه می‌دهی یارم از گل پیاله ساز کی لبی یار نازک است همدم یارم خواجه بیهوده گفتگو نکنم پیش چشم یارم وایه ای وایه داده یارم زیرا که طبعی مردمی بیمار نازک است همدم یارم خواجه اسیر ملامتم من میرجان مهربان 15 ساله هستم. من در مکتب صنعت بچگانه رقم 2 شریک شاگردان تحصیل می نمایم. من در آینده میخواهم سرآینده شوم و برای همین به آزمون پروین آمدم. من میرجان مهربان خواننده صنف 9B. من در مکتب صنعت بچگانه رقم 2 شریک شاگردان در صنف 4 میخوانم.
عین حال ما به شما سرود بخاکی وطن هجم رو پیشکش می نمایم. شعر سفر محمد ایوبی، آهنگ فیضلی حسنов. تشکر میگویم به هر یکی شمایان. نوابسته خیلی جوان هستن، لیکن سرودوی از کلاسیکی سر کرده خیلی من بخوکی وطن آهنگ فضلی حسن اینا بسیار خوب بود. یک توصیه دارم که حاضر 15 ساله هستید، این کس 16 ساله، کس 18 ساله. وقتی گزارشی آواز هست شما آینده من مرد آوازتون دیگرگون میشود. اوچهای بلند نگرفته احتیاط شدن یک دو سه سال بعد باز همش خوب میشود. هر سهتون به آفرین نقص بسیار نقص. خوشبخت یگان سرودی دیگر کدام سرود وای چخیل کدام زبان یگان سرودی دوست داشته خودتونه
به هیجان حرکت کنید که بسیار آزاد باشه. یکم مصرع خوانده تید. اگر آوجار باشد خوب تر. گرچه تو یاد زیبا غم نکنی، بوی گل را به دماغم نکنی. گرچه تو یاد زیبا غم نکنی، بوی گل را به دماغم نکنی. نبیایی و سراغم نکنی، نرود یاد تو هیچ از یادم. قدشم شاد تو هیچ از یادم. نبیایی و سراغم نکنی، نرود یاد تو هیچ از یادم. قدشم شاد تو هیچ از یادم. لشکری غم بستیزد سویم، صورتینی که تو را می جویم. لشکری غم بستیزد سویم، صورتینی که تو را می جویم. باید از چهره گل می بویم، نرود یاد تو هیچ از یادم. چهره شاد تو هیچ از یادم. باید از چهره گل می بویم، نرود یاد تو هیچ از یادم. چهره شاد تو هیچ از یادم. تاجیکستان جوهری جانی جهان، خانه امید هر پیر و جوان. صلح و وحدت جاودان یاری تو باد، ای نشانی دولتی سامانیان. صلح و وحدت جاودان یاری تو باد، ای نشانی دولتی سامانیان. دولتی من ملتی من شاد زی، سروری با همتی من شاد زی. دولتی من ملتی من شاد زی، سروری با همتی من شاد زی. رحمت، وقتی سرود خوندن به پیش تماشابین ببرویتون، اگر همیشه که سرود خوندن در کار که تماشابین به معقول شدن در کار. خوشبخت جان فقط چشمشون رو روز کده سرود میخونن. این خیلی ممکن هست همین جوی سرودی که ممکنه که چشم پشت خوندن، لیکن همین الهام همین نگاه که تماشابین قطعیدن تماشابین بایم همون فهمت تماشابین همین چیزه. از این شما همین ضرور نوضرور شما هم چشمتون میپشید، لیکن وجود اجرا کنندگی که همون چیز وابستگی نداره. یعنی کم بودیتون شما. کنی محمد جانم یکون چی خونه چی؟ یکون چیز اوجدار خونه. یادی روی تو کنم جان آچه جان، جان و تن می سوزدم جان آچه جان آچه جان. همیشه از تو خواهم خدای مهربانم. ای کاش ببینم دیداری آچه جانم. همیشه از تو خواهم خدای مهربانم. ای کاش ببینم دیداری آچه جانم. رحمت، تشکر. رحمت. بیاید برگزاری میکنیم به محمود خوشبخت جان. برگزاری میکنیم به میری جان مهربان. مرحمت. خب برگزاری میکنیم به محمد جان زویدوف. مرحمت.
من سرودی خودم را خواندم، برآمده خودم معقول شد. حکما کمبودی هایم را گفتند، من باز حرکت میکنم، کوشش میکنم که باز نقص‌تر خوانم. من خود حاضر در آزمون پروین اشتراک نمودم. من در این آزمون سرودی به خاک وطن هجم را سرودم، خطاگی های من را گفتم و من کوشش می نمودم که من بعد این خطاگی ها را اصلاح نموده برآمد نمایم. به اندیشه خودم در اوج در سرود دوم در اوجش کمی خطا کردم. در آینده آرزو دارم که سراینده بهترین شده به خلق ازمون خدمت هستم. من در این آزمون پروین سرود دیگاه را خواندم، با تیاری جدی تا اینجا آمده بودم و اعضای حکمان سرودی مرا گوش کرده بهای خوب دادند. در آینده میخواهم که باز بسیارتر کوشش نموده در دور دیگر باشد خوب برآمد کنم. من ستارف آبیجان از ناحیه سپیدامین در کالج صنعتی به نام صادرخان حافظ در طول زیاد از 2 سال می شود که درس نازک‌های رباب را می آموزم از انوربگ یعقوبوف. من بسیار اثرها را نواختم و امروز می خواهم که اثر ژاک آهنگ اویتیسوف را به داوران پیشنهاد کنم. من ستارف آبیجان از ناحیه سپیدامین در کالج صنعتی به نام صادرخان حافظ در کورس سیوم میخوانم. اثر مینواختگی من ژاک می باشد، آهنگ اویتیسوف. من صالح اکرام جان از ناحیه سپیدامین 13 ساله هستم. من از خردی رباب را دوست می داشتم. حالا با استادم امرقال بن جان مشق استودیم. در آینده می خواهم که صنعتکار شوم. صالح اکرام جان از ناحیه سپیدامین
در مکتب سنتی به نام میرزا پردیف در صنف 4 میخوانم. نام اثرم نسیم گهسار، آهنگ عبدالفتاح آدینف. نام من آیتخ ردگانم، سیوره. ما از ناحیه سپیتامین هستیم. طول 2 سال است که ما اسباب دوتار مشق میکنیم. استادمان سلطان مشرف میباشند. ما آرزو داشتیم که در آزمون پروین اشتراک کنیم. امروز ما 2 کاسه برآمد میکنیم و باوری دارم که به تماشابین ها پسند میآید. شریف و سیواره با همراه هم سنگین و آجخره. ما امروز اثری زلف را می نوازیم. آهنگ محمد جان مومینов، تکویم سراج‌الدین جورایف.
марҳамат. ҳозир мо дуюм навозишро гӯш мекунем. ҳаракат кунедтон ҳар се иштирокчиам хорубо бошад хо дутор садово кор кунедтон, садои тоза биромдан жакор. چی خیلی میگه سمازستینی تازه صدا کار کنیدون ما هم به انتخاب میکنیم. تشکر زیاد. رحمت.
نزد جوری و برآمدن اشتراک کردن نواختن بسیار مشکل است لیکن برای من вот شما سه تا اشتراکچی نواختیدن هم کم بودیاتونم یک خیل هم نقص نواختناتونم یک خیل همتون دوریتون کم بودی یک خیل یگونتون نه بسیارتر دوریتون نه کمتر دارید. خب اشتراکچیان عزیز اعضای حکمانم در حیرت که به چه خیلی باهاگذاری کنیم یکی من همچون روب نوازی کسبی گفتیم که همین اویدی و کار کنیتون اویدی صدا باید تازه برود без фальши мегӯяд ку хеле богузорӣ мекунем баҳо барои Сатторов Обиҷон مرحمت بها برای سالی فکرام جان سنگینم اوی چهره و شریف و سیواره خواه ما در بسیار آزمون‌ها اشتراک کردیم اما به ما آزمون پروین معقول شد. ما همراه آچخره یک اثر را اجرا کردیم. این اثر ما به حکما معقول شد. من با همراه استادم آهنگ ژاک را تیار کرده بودیم و اعضای حکمان آن را کمتر فلج گفتن و من بعد آینده آن را اصلاح میکنیم. من باز آهنگ‌های فلک، نسیم کوهسار و دیگرها را نواخته می‌کنم. آینده میخواهم رباب نوازی کسبی شوم. ساعتی دیدار نزدیک است تو تصور نتوانی کرد چقدر یاد نمودم من تو را ای یار ساعتی دیدار نزدیک است تو تصور نتوانی کرد چقدر یاد نمودم من تو را ای یار چه سفر دی تو در آزمون چقدر هاجر کشیدم نیمه شب راز ندیشنیدی از ستاره از سما از راه تو نمیدانی مرا کشتی اندر این فاصله دوری خستم از سفری بی تو خسته از رفتنی مجبوری ساعتی دیدار
نزدیک است تو تصور نتوانی کرد چقدر یاد نمودم من تو را ای یار قفسی سینه کشا جانم در دلی تنگ تو جا باشم آن کی آوازه تو دنیا قاتلی وقتی تو تا باشم قفسی سینه کشا جانم در دلی تنگ تو جا باشم آن کی آوازه تو دنیا قاتلی وقتی تو تا باشم ساعتی دیدار نزدیک است تو تصور نتوانی کرد چقدر یاد نمودم من تو را ای یار ساعتی دیدار نزدیک است تو تصور نتوانی کرد چقدر یاد نمودم من تو را ای یار من گپرو سیوینج از ناحیه جبار رسولوف آمدم. من از خردی بسیار رقص را می دانم. من با استادم گپرو سعادت آمدم. از آن رقص را یاد گرفتم. من در آزمون پروین رقص بخاراگی را اجرا می کنم. من گپرو سیوینج از ناحیه جبار رسولوف 14 ساله هستم. در مکتب صنعت بچگانه داخل شدم. نام رقص من بخارایی.
من اودینای وامینه خواننده صنف ششم مکتب 14 شهر گلستان. من طول 1 سال می شود که در گروه رقصی سفینه تمرین رقص می نمایم. در این مدت من خیلی رقص‌های گوناگون را یاد گرفتم. استادم عبدالخالق آرزو. من آزمون پروین را خیلی دوست می داشتم و می خواستم که در آن اشتراک نمایم. حالا می خواهم هنر خود را نشان دهم. آدینای و آمینه خواننده صنف ششم مکتب 14 شهر گلستان می باشم. من طول 1 سال می باشد که در گروه رقصی سفینه تعمیر رقص می نمایم. حالا می خواهم یک رقص خود را پیشکش شما گردانم.
من عظیم و نادره. من از ناحیه جباررسولوف آمدم. من طول 5 سال از گروه رقصی تمنا رقص میکنم. من امروز در آزمون پروین رقص خوارزمی را اجرا میکنم. عظیم و نادره 15 ساله می باشم. من از ناحیه جباررسولوف آمدم. من سال 2015 به سنت مکتب بچگانه ناحیه جباررسولوف داخل شدم. من حاضر رقص خوارزمی را اجرا می کنم. عموما صنعتکار برایت اگر باید که چهرش کشاد باشد، باید که تبسم کند خشره، باید که تماشابین خودش به همیشه جلب کند که تمام تماشابین ها برای همون دختر بهای خودش تید. لیکن من امروز دیدم که خیلی رقصو بعضی کمبودی ها باشدم، لیکن بسیار خوشرو حرکت‌های هم خوشرو کده اجرا کردیتون. لیکن اما درباره سیوینچ کتی آمینه خون میگفتگی که من تمام ایموی اشاره در چهرتون نبود. خیلی محبت رقصتون اینقدر درست نمیدانستیتون، فقط همین خیلی رقص کردیتون که خیلی همون حرکتون همون وقتش به کار سودیامی، همون موسیقی و من فرام سودیامی یا نفرام سودیامی گفته من خیلی اجرا کردیتون. رقصی تو عموما از چند قسم عبارت بود. برای تو این بسیار چیزی وزبین، بسیار چیزی مشکل بود. آنچه عذاب کشیدی همین چیز با. همون با سال که همین اجرایش رقص عموما موسیقی، پدبار موسیقی سال خطا برای تو.
мушкил барои ту буд, барои он ки вай чанд қисма ҳамин ҳар якта қисма алоида ҳаракатош кати нишон дода надар кор буди ту, лекин аз ҳамин кор буромада натонисте, барои он ки вазбир барои ту. агар ҳамин гапои ман шумҳова маъқул бошад ё маъқул набошад, ман мехоҳам ки оянда одам агар тайёриша бинад бисёр нақс тайёрӣ диданаш дар кор. Якта ҳамин кам нодирахон ҳамун ҳаракатҳои чеҳраҳои кушодкати табассумкати иҷро кардӣ, лекин туяндаам кам будид бисёр кор кардан дар кор, аз болои кам будӣ бисёр кор кардан дар кор. Техникаи ҳамотон нишон додитон, аз ини ту масалан техники иҷроиш сал бисёртар буд. Мани майдача Оминахон техникаям нишон додан, лекин техники ту Севинч сал камтар буд техникат. Да аз болои техника бисёр кор кардан дар кор. А так шумҳо раҳмат, ман масалан шумҳо се каса как бошидон, камбудиҳоям дошта бошидон, ман бисёр хурсанд ҳастам ки оҳиста оҳиста духтаро пайдо шуданд ки рақса дӯст дошта ба озмун тайёрӣ дисодитон. Раҳмат шумҳо. Хамина Нодирахон бисёр рақси хоразмӣ хуб кардан, маълима гуфта гузаштанд, бисёр хуб. بفکرم همین اودینای اومیناخون چی میگه کمتر پروگرامتون وزمین‌تر بود، برای همین مشکل‌تر بود شما با. برای سیوینچ کمتر معلومه که خیلی گفتن تکنیکو کردن کار در عموم بعد نه شخصا با ما معقول. منم خرسند هستم که دخترکان رقص دوست داشته با آزمون آمدیتون خوش آمدیتون. بعد با آمینه جان بسیار گفتند که 1 سال باز همه خیلی است، حالی بسیار جوان هستید، 1 سال این بسیار وقتی کوتاه است و من میخواهم که در آینده از شما یک رقصای بهترین رو انتظار میشیم و کوشش کنید که یک رقاصه بهترینی هنرمند شده به وای رسید و خدمت کنید. بعد با سیوین جان گفتنی هستم که بسیار خوشرو رقص میکنید، سیمای خوشرو دارید. معلمه گفتن برای صحنه از همه چیز اساسی این تبسم است. شما با تبسم، با چشمان شهلا و زیبایتان با تماشابین معامله میکنید. از همه برای رقص این از همه مهمترین چیزه. معلمه جان خیلی برای نادره جان موفقیت میخواهم. خواهرم بسیار رقصی جذاب جالب بود، عموما بهترین. همه شما برای من معقول هستیتون. میخواستم به همه شما بهای بلندیم و در آینده صنعت بهترین رقص های جذاب و ناتکرار را میخواهم. سلامت باشتون. حاضر بها گذاری میکنیم برای گفر و سیوینچ. بهاگذاری برای اودینای و اومیناخون. بهاگذاری برای عزیمه و نادرخان.
من از ناحیه جبار رسولوف آمدم در آزمون پروین اشتراک کردم. من رقصی مورگی را اجرا کردم. این رقص به حکمان معقول شد. من رقص کردن را خیلی دوست می‌دارم و در آینده رقص کردن را ادامه می‌دهم. من بسیار خرسندم که در آزمون پروین اشتراک کردم. کوشش میکنم که در این دور خطاگاه خود را اصلاح کرده به دور دیگر آمادگی بینم. اعضای حکمان خطاگاه مرا گفتند، کوشش میکنم که خطاگاهم را اصلاح کنم. من رقص خوارزمی را نقض اجرا کردم. من از حکمان تشکر زیادی را اظهار میکنم برای آنکه آنها به من کمبودی خودم را گفتند. تشکر میگویم با شما. پروین دنیا با هم شود رنگین، مایم آینده سازی وطن روشن به مثل پروین دنیا با هم شود رنگین، مایم آینده سازی وطن روشن به مثل پروین. شود رنگین مایم آینده سازی وطن روشن و مثل پروین. وطن جهان و جانی ما، وطن دل و زبانی ما، ترانه خوانی کشوره وطن، ترانه خوانی ما، وطن جهان و جانی ما، وطن دل و زبانی ما، ترانه خوانی کشوره وطن، ترانه خوانی ما. پروین دنیا با هم شود رنگین، مایم آینده سازی وطن روشن به مثل پروین. دنیا با هم شود رنگین، مایم آینده سازی وطن روشن به مثل پروین.